سلام دوستان، خوش اومدید به چنل مایلند و یه ویدیو دیگه. امروز میخوام براتون یه پیتزای متفاوت درست کنیم. موادمون هم از قبل آماده کردیم. خمیر مایمون رو با آب ولرم قبلا آماده کردیم. آرد، نمک، روغن. خمیر مایمون رو که از قبل آماده کردیم با آب ولرم میریزیم تو کاسه. کمی روغن به مایمون اضافه میکنیم. نمک، حالا کم کم آردمون رو بهش اضافه میکنیم. روی تخته چوب 10 دقیقه ورز میدیم. حالا خمیرمون رو که حسابی ورز دادیم میذاریم یه ساعتی تو دمای محیط آماده بشه. حالا روش رو حسابی میپیشونیم. دو تا هاتداگ 90% داریم، خوردشون میکنیم. دوستان ما از هاتداگ پنیری استفاده میکنیم، شما از هر سوسیسی دیگه میتونید استفاده کنید. حالا میریم سراغ قارچمون.
دوستان سر و ته گوجمون رو میزنیم. کسانی هم که دوست ندارن میتونن استفاده نکنن. به جای گوجه میتونید از فلفل دلمه‌ای هم استفاده کنید. دو تا گوجه بسته. پیازمون رو حلقه‌ای خورد میکنیم نازک. دوستان یکم آرد رو میز میپاشیم. خمیر را به اندازه کف سینی پهن میکنیم. دوستان حالا خمیرمون که اینجوری شد کف سینیمون رو چرب میکنیم. حالا رب یا سسمون رو بهش اضافه میکنیم. ما نیم سانت دورش رو رب نمیزنیم. یکم آرد میپاشیم که آب اضافی مواد را بچینه. بعدش یکم پنیر میپاشیم. گوجه‌هامون رو میچینیم. قارچمون رو میریزیم. حالا دوباره یکم پنیر پیتزا بهش اضافه میکنیم. حالا هاتداگ پنیرمون اضافه میکنیم. حالا پیازمون رو میچینیم.
حالا از آخر پنیر رو میریزیم روش. حالا تنورمون که از قبل حسابی داغ شده، پیتزا رو میذاریم توش. حالا پیتزامون آماده شده. سوپر.